رابطه انسان و محیط یک رابطه کنش و واکنشی هست، به این ترتیب که ما انسان‌ها در برابر موضوعات محیطی مثل دما، مثل وضعیت زمین، مثل بارش‌ها از خودمون واکنش‌های نشون میدیم و همچنین محیط زیست هم نسبت به رفتار ما از خودش واکنش‌های رو نشون میده. وقایع اخیری که بشر باش مواجه شده از جمله بارش‌های سیل‌آسا و ناگهانی که صدمات و تلفات و خسارت‌های زیادی رو به جامعه بشری وارد کرده، از جمله در یک ماه گذشته که در کشور ما و همچنین بسیاری از نقاط جهان شاهد سیلاب‌های به نظر می‌رسید بی‌موقع هستیم و یا افزایش دمای هوا که برای همه ملموس هست، به نحوی که در بسیاری از مناطق که قبل از اون از وسایل خنک کننده استفاده نمی‌کردن امروز مجبور هستند که از وسایل خنک کننده برای زیست خودشون استفاده کنن و یا خشکسالی‌های طولانی مدت که انسان رو ناچار کرده نوع رفتارهاشو در خصوص مناطق مسکونی و زراعت‌ها و کشت محصولات و برداشت محصولات تغییر بده، گویای همین مطلب هست که انسان و محیط زیست در یک کنش و واکنش همیشگی قرار دارن. یکی از موضوعات مهم علمی که در مجامع علمی و دانشگاهی و همچنین در مطبوعات، نشریات و فضای رسانی مشاهده می‌کنید تغییرات اقلیمیه. از تقریباً اواسط دهه 1800 میلادی بود که با توسعه فعالیت‌های صنعتی انسان و افزایش گازهای گلخانه‌ای دمای کره زمین به تدریج رو به افزایش گذاشت و از این مرحله انسان‌های روشنبین، کسانی که کار علمی می‌کردن، متوجه شدن مسیر حرکتی انسان اون رو مواجه با چالش‌های بزرگی خواهد کرد. از جمله مباحث علمی که دارای پیشینه زیادی هست در سال 1896 بود که توسط یک دانشمند سوئدی مطرح شد. در مقاله‌ای که ایشون منتشر کردن ثابت کردند که با رویه فعلی دمای مناطق قطبی میتونه تا 8 تا 9 درجه سانتیگراد افزایش پیدا بکنه اگر که میزان دی اکسید کربن جو به 2.5 تا 3 برابر سطح فعلی خودش برسه. این برآوردهای علمی از سال 1900 به طور جدی مورد بررسی قرار گرفت و نهایتاً اثبات شد که با افزایش دی اکسید کربن در جو شاهد افزایش دمای زمین به دلیل بالا رفتن افزایش گازهای گلخانه‌ای و ایجاد شرایط گلخانه‌ای برای کره زمین هستیم. اما این بالا رفتن افزایش دمای زمین در ابعاد مختلف زیست در کره زمین تأثیر میذاره، از زیست انسانی گرفته، زیست جانوری، زیست گیاهی، تغییر سطح آب هم در اقیانوس‌های منجمد شمالی و جنوبی و هم در بخش‌های استوایی کره زمین. در بخش‌های شرایط زندگی بشر اونقدر تنگ خواهد کرد که امکان ادامه حیات رو برای اون تقریباً غیر ممکن میکنه و البته در بخش‌های هم به دلیل افزایش دمای هوا امکان تغییر الگوهای کشت و دستیابی به محصولات بیشتر رو برای بشر فراهم خواهد کرد. یکی از عبارت‌هایی که امروز در مجامع حکومتی مطرح میشه به عنوان امنیت غذاییه. خود عبارت امنیت در برابر ناامنیه. اصطلاحاً در هر جایی که ناامنی نباشه یعنی امنیت برقرار هست، مثل عبارت‌های روز و شب که هر کدوم از اونها رو به واسطه نبودن دیگری ما تعبیر میکنیم. امنیت غذایی به این مفهوم هست که برای جامعه بشری امکان دستیابی غذای سالم و کافی فراهم باشه. با تغییرات آب و هوایی عملاً یکی از چالش‌های مهم حکومت‌ها امنیت غذایی هست. کشوری که مثلا قبلا برنج کشت میکرده، گندم کشت میکرده و غذای مردم خودشو میتونسته تامین کنه، و یا اینکه کشوری مثل هندوستان که علاوه بر تامین غذای خودش موفق بوده به بقیه کشورها هم صادر کنه و در مسیر تجارت از بهره اون استفاده ببره، در فرایند در معرض تهدید قرار گرفتن امنیت غذایی مطمئناً مواجه با چالش‌های خواهد شد. به دلیل بالا رفتن دمای کره زمین در مناطق استوایی و نیمه میانی کره زمین، برعکس در مناطق شمالی در طول سالهای گذشته میزان کاشت و برداشت غلات افزایش پیدا کرد که نمونه اون رو در روسیه و اوکراین که جزو مناطق سرسیر جهان هستن ما شاهد هستیم. وابستگی کشورها به غلات نیمه شمالی کره زمین
در درگیری اخیر روسیه و اوکراین کاملا خودش رو نشون داد. بسیار از کشورها از جمله کشور ما در تأمین نیازهای اولیه خودش در دانه‌های روغنی هم دچار مشکل شد. این تغییر و تحولات آب و هوایی و در معرض تهدید قرار گرفتن امنیت غذایی فصل جدیدی رو در حکمرانی و حکومتداری پیش روی مسئولین باز کرده و اون هم تلاش برای ایجاد حد اکثر امنیت برای تأمین غذای خودشون هست. از جمله موضوعاتی که احتمالاً اخبارش هم جدیداً شنیدید، دست زدن به کشت‌های فراسرزمینی هست، یعنی از آب و خاک سایر کشورهای برای دست آوردن محصولات مورد نیاز حکومت استفاده کرد. قراردادهای متعددی بسته میشه و نهایتاً محصولات فرایند خاصی با اساس روابط دیپلماسی به کشور مبدأ میرسه. اما این تغییر اقلیم صرفاً برای محصولات زراعی و باغی نیست. جنگل‌ها به شدت تحت تأثیر تغییر اقلیم قرار خواهند گرفت. از بین رفتن جنگل‌ها زندگی جانوری رو هم دچار مشکل خواهد کرد. از بین رفتن جنگل‌ها از نظر روحی روانی انسان‌ها رو تحت فشار قرار خواهد داد. همچنین مجدداً در یک دور مکرر وضعیت آب و هوا رو دچار تغییر و تحول خواهد کرد. آتش سوزی هایی که بعضاً در مناطق جنگلی زاگرس اخبارش رو شنیدید، البته بخشی از اونها مربوط به افزایش گرمای زمین هست. زندگی حشرات و گیاهان دچار تغییر میشه. بسیاری از حشرات که امکان زیست در نیمه شمالی جهان رو نداشتن، مثل ملخ‌ها، به این مناطق هجوم خواهند آورد. نتیجه این هجوم‌ها مجدد از بین رفتن محصولات باغی و محصولات کشاورزی هست. منظور بنده از طرح این موضوع این بود که امروز امنیت غذایی به عنوان یکی از ابرچالش‌های امنیتی جهان در مراکز دانشگاهی و حکومت‌ها مورد دقت هست و اگر کشوری بخواد برای آینده خودش برنامه‌ریزی کنه، مطمئناً این چالش بزرگ رو در صدر اولویت‌های برنامه‌ریزی بلند مدت خودش قرار خواهد داد. در کنار وظایف حساسی که حکومت‌ها برای مدیریت جامعه بر عهده دارند، مطمئناً نقش مردم در پذیرش الگوی مصرف آب، پذیرش الگوی نوع کشت و تغییر سبک زندگی از مقطعی که وفور آب و دمای متعادل داشتن به سمت شرایط خاص پیش آمده برای جامعه بشری و مشارکت در نحوه مدیریت جامعه حائز اهمیت است. اهمیتی که نفع اون مستقیم برای مردم و برای حکومت‌ها و برای حفظ نظام و ساختارهای سیاسی حیاتی خواهد بود.